بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین انه خیر ناصر و معین. اهلا و سهلا لمتابعین الکرام، نتمنى لكم اطیب الاوقات و اسعدها. همراهان همیشگی برنامه، خوش آمدین به برنامه امروزی. در خدمت شما هستیم عزیزان صنف نهم با ادامه تمرینات درس 22. تنها یک تمرین شما باقی مانده بود، تمرین هشتم، که از شما خواسته برای جوابهایی که داده سوال بسازین. چنانچه که میدانین برای ساخت سوال شما باید از ادات یا حروف و کلمات سوالیه استفاده بکنین. در مورد اول، چون گفته زکریا لباسهای جدید را پوشین، شما میپرسین که چه پوشید؟ ماذا لبس زکریا؟ در مورد دوم باید بگین که چون گفتن مصافحه کردن مسلون بعد از نماز عید، باید بگین ماذا فعل المسلون بعد صلات العید، چه کاری انجام دادن؟ ماذا فعل. در مورد سوم گفته به خطبه گوش داد، شما باید بگین الا ماذا استمع زکریا، به چه چیزی گوش داد زکریا، الا ماذا استمع زکریا. و در مورد چهارم، در کجا نماز خوان زکریا، فی اینه یا اینه صلا زکریا، اینه صلا زکریا، کجا خواند نماز زکریا. در مورد بعدی مهم این مع ابنهی هست، یا میتونین الاسوق را مطلب مهم در نظر بگیرین. اگر مع ابنهی مهم باشه میگیم الا من، مع من ذهب موسی الاسوق، همراه چه کسی موسی رفت به بازار، یا بگیم موسی مع ابنهی اینه، درسته؟ اینه موسی مع ابنهی، اینه ذهب موسی مع ابنهی، به کجا رفتن موسی همراه پسرش. زار زکریا الاقارب میگیم من زار زکریا، چه کسی را زیارت کرد زکریا. و اما لغات آسانی هست. حفله به معنای محفل یا مجلس هست و عید الاستقلال که امروز 28 ماه اسد هست که عید استقلال افغانستان هست. عید وطنی هم روزهای ملی و وطنی را میگن و سایر کلمات آسان است و واجب المنزلی را هم در خانه حل کنیم که انشاءالله درس جدید را با هم شروع کنیم. درس 23 داستان زیبایی است از همکاری دو موجودی به نام نمله و الحمامه. چون خوبی جزای خوبی است، میبینید که در داستان چه اتفاق میفته، مورچه و حمامه نسبت به هم چه برنامه ای را دارن. الدرس و سالس و الاشرون، درس 23 الحمل و النمامه. النمله و الحمامه، نمله به معنای مورچه و حمامه به معنای کبوتر، که هر دو چون مؤنث هستن، دقت کنین تمام افعالی که اینجا به کار رفته به شکل مؤنث هست. ذهبت نملتون الى شاطئ نهر لتشرب الماء. ذهبت، فعل ماضی صیغه 4 مفرد مؤنث غائب، رفت مورچه‌ای الا به سوی کناره رودی، لتشرب الماء، در کنار رودی رفت، لتشرب الماء، اینجا ان محذوف است برای همین منصوب شده فعل مضارع ما، تا اینکه بنوشد آب را. ف پس اخذها الموج، اخذ فاعلش موج هست، گرفت او را موجی، و اشرفت علی الغرق، و نزدیک شد به غرق شدن، مورچه را موج گرفت و نزدیک شد به غرق شدن. و کانت حمامتون علی شجرتن به جانب نهر، و بود کبوتری بالای درختی در نزدیکی رود. فقطفت الحمامت ورقتا من الشجره، فقطفت یعنی قطعت، قطع کرد، فاعلش کی است؟ حمامه، برای همین این مؤنث آمده. قطفت، قطع کرد، حمامه، کبوتر، برگی از درخت را. و رمت ها، و پرتاب کرد آن را، فلما در آب. خب لجعت النملتو الى الورقه، پناه آورد مورچه به سوی برگ. فسعدت علیها، بالا شد بر آنها.
ها به چی برمیگرده؟ به ورقه، یعنی برگ درخت. و نجت الی البر فی امان، و نجات پیدا کرد به سوی خشکی در امان، یعنی به سلامت به سوی خشکی نجات پیدا کرد. و بعد قلیل، و بعد از مدتی، جاء صیادون، جاء مذکر آمده چون صیاد مذکر است، آمد صیادی، و وقفه، و نشست تحت الشجره، زیر درخت، و اخذ، و شروع کرد یصوبه، نشانه بگیرد، قوسه، قوسش را، الی الحمامه، کمان خودش را نشانه بگیرد به سوی کبوتر. شروع کرد که این کار را بکند. و پس فتنت، یعنی آگاه شد، علمت، آگاه شد نمله، الا قصدهی، به قصد او و به نیت او آگاه شد. هو به صیاد برمیگردم. ف پس لس، لسعت، لسعت فاعلش مورچه هست، گزید او را، صیاد را، فی قدمهی، در پایش، یعنی حالتی که مورچه میگذد پای صیاد را. ف پس مد، انداخت یا کشید صیاد یدهو، دستش را، لیبعدها، تا اینکه دور کند مورچه را. فسقط، پس افتاد قوس من یدهی، از دست صیاد. و تارت، و پرواز کرد حمامه، پس سارت فی امان، پس در امان ماند، من کید صیاد، از خداع و فریب و حیله صیاد. ببینین داستان از این قرار شد که ابتداءً حمامه آمد مورچه را نجات داد از غرق شدن که آمده بود آب بخوره، و در فرصت مناسب حمامه هم که در معرض خطر قرار گرفت، مورچه خوبی او را جبران کرد. زندگی ما انسان ها هم پر است از این فعل و انفعالات که انسان همیشه در پی خوبی کردنش خوبی میبینه. و اما معانی کلمات از داخل چوکات زرد که کلمات را به عربی معنا کردم. اشرفت به معنای قاربت نمله علی الغرق. اشرفت یعنی مورچه نزدیک شد به غرق شدن، در شرف غرق شدن قرار گرفت. قطفت به معنای قطعت. لجعت به معنای اتجهت، یعنی روی آورد. وجه یعنی روی آوردن، اتجهت یعنی روی آورد. یصوب یأخذ الهدف نحو الحمامه، گرفت هدفش را به سوی کبوتر. فتنت به معنای علمت، آگاه شد. شاطع یعنی جانب، در کنار. شاطع رود یعنی جانب رود، جانب نهر. لسعت لدغت نمله، یعنی گزید. لدغت یعنی گزید مورچه. کیدم به معنای مکر و خداع و حیله. رمیم یعنی القیه، پرتاب کرد. و این هم درس جدید و کلماتش که انشالله به خوبی درس را آموخته باشیم. تمرین های ترس را حتما در خانه حل بفرماییم که جلسه بعد را انشالله با کیفیت بیشتر پیش بریم برای حل تمرینات شما عزیزان. به انتهای وقت برنامه رسیدیم. شما را به خدای پاک و منان می سپاریم. با امید دیدارتان. فی امان الله، الی اللقاء، السلامه.